بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جهانی شارجه، خدمت همه شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آموزش نور از راه دور در خدمت شما هستم. تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 32 از سوره اسراء خواهد بود. با هم گوش جان بسپاریم به تلاوت این آیه و بعد از تلاوت این آیه میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشة وساء سبیلا. بله، آیه 32 از سوره اسراء. ولا تقربوا الزنا. قاف اینجا از حروف استعلاست و قلقله هم میخواد اینجا چون ساکنه. ولا تقربوا الزنا و را هم حکمش استعلاست چون فتحه داره. از زنا الف لام شمسی. اینجا دو حالت در از زنا هست. ولا تقربوا الزنا میتونیم توقف بکنیم از زنا. ولا تقربوا الزنا مد طبیعی میشه و اگر عبور کردیم میشه مد جایز منفصل. ولا تقربوا الزنا انه. پس اگر عبور کردیم مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن اینجا مد میخواد. انه های ضمیر مد صله صغراست و نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. فاحشة و تنوین بعدش واو ادغام با غنه. و ساء سبیلا مدی که در وساء وجود داره ساء مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. سبیلا سبیلا مد عوض از تنوین. اینم از احکام آیه 32 از سوره اسراء. اما آیه 33 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. بله، آیه 33. ولا تقتلوا النفس التي قاف مثل قاف اولی که ولا تقربوا الزنا، ولا تقتلوا النفس. قاف اینجا از حروف استعلاز و قلقله میخواد. النفس الف لام شمسی و نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. حرم الله را اینجا حکمش استعلاز چون فتحه داره و لفظ جلاله هم حکمش استعلاز چون قبلش فتحه اومده. الا بالحق اینجا الف لام قمری است و اگر ما توقف کردیم بگفتیم الا بالحق، اگر توقف کردیم قاف اینجا قلقله میگیره و قاف از حروف استعلاز و چون ساکنش کردیم قلقله میگیره، میگیم الا بالحق. ولی اگر عبور بخوایم بکنیم فقط قاف میشه از حروف استعلا و دیگه قلقله وجود نداره چون اینجا کسره داره. میگیم الا بالحق و من قتل نون ساکن بهش قاف اخفای حقیقی. و من قتل و قاف از حروف استعلاست. مظلوما فقد اینجا روی حرف وا دقت بکنیم. ضاد از حروف استعلاست. نمیگیم مظلوم. ما در فارسی خیلی از حروف رو مثل هم تلفظ میکنیم، مثلا مثل ضاد، مثل زای
مثل ذال همه رو مثل هم تلفظ میگیم. مظلوم نه، مظلوما فقد. و تنوین بعدش فا اخفای حقیقی، فقد. و قاف از حروف استراز و دال اینجا قلقله میخواد. فقد جعلنا لولیه، های ضمیر مد صله صغرا. سلطا، دقت کنید، سلطا. تا از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه، سلطا. و الف هم تابع تا غلیظ تلفظ میشه. سلطانا فلا، تنوین بعدش فا اخفای حقیقی. فلا یسرف فی القتل. را اینجا ترقیق هست حکمش، چون کسر ولا فلا یسرف فی القتل. و فا بعدش فا اومده، فای ساکن بعدش فای متحرک. ادغام متماثلین یعنی ادغام دو حرف مثل هم. اینجا ادغام دیگه بدون غنه است، میگیم فلا یسرف فی القتل، یعنی دو تا فا رو مثل یک فا تلفظ میکنیم، یک فای مشدد. فلا یسرف فی القتل. فی القتل الف لام قمری و فی القتل و قاف از حروف استعلاء است. انه نون مشدد دو حرکت غنه میدیم و های ضمیر مد صله صغرا است. کان منصورا. نون ساکن بعدش صاد اخفای حقیقی و صاد از حروف استعلاء است و را هم حکمش استعلاء است چون تنوین نصب میشه و الف هم تابع را حکم استعلاء به خودش میگیره. و منصورا اینجا مد عوضی از تنوین به مقدار دو حرکت کشیده میشه. منصورا، نمیگیم منصورا، منصورا. اینم از آیات یا آیه 33 از سوره اسراء. اما آیه 34 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسئولا. بله، آیه 34 از سوره اسراء. ولا تقو، اینجا باز قاف از حروف استعلاء است، غلیظ تلفظ میشه و قلقله هم میخواد چون ساکنه و را هم حکمش استعلاء است چون فتحه داره. مال الیتیم الف لام قمری است. الا بالتي هي احسن، حتی، همه اینها مد طبیعی است. یبلغ، با اینجا قلقله میخواد چون ساکنه. یبلغ غین از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. اشده، دقت کنید اینجا روی اشده. اگر ما توقف کردیم اینجا حتی یبلغ اشده با سکون ها، اشده. اگر عبور بکنیم دیگه اینجا های ضمیر مد صله صغرا میشه، میگیم حتی یبلغ اشده و اوفو. باز در بالعهد همینطور و اوفو بالعهد، اینجا لا الف لام قمری است و اگر توقف کردیم دال قلقله میخواد، اگر عبور کردیم دیگه دال قلقله نمیخواد چون متحرکه. میگیم و اوفو بالعهد ان العهد کان مسئولا. مسئولا مد عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 34 از سوره اسراء. اما آیه 35 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: و اوفوا الکیل اذا کلتم وزنوا بالقسطاس المستقیم ذلك خیر و احسن تأویلا. بله، آیه 35. و اوفوا الکیل و اوفوا الکیل الف لام قمری است اینجا. الکیل اذا کلتم و میم ساکن بعدش واو اظهار شفوی.
اذا کلتم و. پس میم ساکن به جواب اظهار شفوی. و زینو بالقسطا. الف لام اینجا الف لام قمری است و قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه بالقسطا. سین دقت کن بالقسطا. سین از حروف استفعال ترقیق نازک تلفظ میشه و تا از حروف استعلاء است. از حروف استعلاء یعنی غلیظ تلفظ میگیم بالقسطا. بالقسطا. تا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. الف هم تابع تا غلیظ تلفظ میشه. المستقیم. اینجا اگر توقف کردیم المستقیم میشه مد عرض للسکون. الف لام هم الف لام قمری است. میگیم وزنوا بالقسطاس المستقیم. مد عرض للسکون. میتونیم به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت مد بدیم. اما اگر توقف نکردیم دیگه میشه مد طبیعی. میگیم وزنوا بالقسطاس المستقیم ذلك خیر و احسن تأویلا. ذلك مد طبیعی خیر و خیر و خا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. تنوین بعدش واو ادغام باغن. خیر و احسن مد طبیعی تأویلا. تأویلا مد عوض، عوضی از تنوین به مقدار 2 حرکت کشیده میشه. اینم از احکام آیه 35 از سوره اسراء. اما آیه 36 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا تقف ما ليس لك به علم. دقت کنید کل آیات اینجا از آیه 32 که شروع کردیم و حتی آیه 30 همه قاف اینجا قلقله میخواد. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسئولا. بله آیه 36 از سوره اسراء. ولا تقفو. قاف اینجا قلقله میخواد. ما لیس لک مد طبیعی بهی. های ضمیر مد صله صغراست. علم اگر توقف کردیم مد طبیعی علم خلاص. اگر عبور کردیم ما لیس لک به علم ان السمع تنوین بعدش همزه اظهار حلقی میشه. ان السمع نون مشدد 2 حرکت غنه میدیم. السمع الف لام شمسی و میم ساکن بعدش عین اظهار شفوی. والبصر الف لام قمری و صاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره. والفؤاد الف لام قمری کل اولئک مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوباً مد بخواد. کان عنه مسئولا. عنه نون ساکن بعدش های 2 چشم اظهار حلقی. مسئولا مد عوض، عوضی از تنوین و اینم از احکام آیه 36 از سوره اسراء. اما آیه 37 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولا تمش في الارض مرحا انك لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا. آیه 37 از سوره اسراء. ولا تمشی میم ساکن بعد شین اظهار شفوی. فی الارض الف لام قمری و را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاء و داد هم از حروف استعلاء. مرح را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره. اگر اینجا توقف کردیم فی الارض مرح ولا تمشی فی الارض مرح میشه مد عوض، عوضی از تنوین. اگر عبور کردیم تنوین بعدش همزه میگیم
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض. تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. انک نون مشدد و حرکت قول نمیدیم. لن تخرق الارض. نون ساکن بعدش تای دو نقطه اخفای حقیقی و خا از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه و را هم حکمش ترقیق هست چون کسره داره و قاف از حروف استعلاز. الارض الف لام قمری و را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاز و دادم از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه. ولن تبلغ الجبال طولا. نون ساکن بعدش تای دو نقطه اخفای حقیقی. ولن تب با هم قلقله میخواد اینجا و غین هم از حروف استعلاز. الجبال الف لام قمری طولا. تا از حروف استعلاز غلیظ تلفظ میشه و طولا مد عوضی از تنوین و اینم از احکام آیه 37 از سوره اسراء. اما آیه 38 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. بله آیه 38 كل ذلك مد تبیز. كل ذلك كان باز مد تبیز. سيئه های ضمیر مد صله صغراست. عند ربک نون ساکن دال اخفای حقیقی و را هم حکمش استعلاست. مکروها را ضمه داره حکمش استعلاست و مکروها مد عوضی از تنوین و اینم از احکام آیه 38 از سوره اسراء. اما آیه 39 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. بله آیه 39 از سوره اسراء. ظاهراً وقت برنامه ما هم در اینجا به اتمام میرسه و انشالله در برنامه آینده بار دیگر این آیه رو تلاوت خواهیم کرد و احکام تجویدی این آیه رو براتون بیان خواهم کرد. انشالله که خداوند به همه ما توفیق بده که بندگان صالح و بندگانی باشیم که همیشه کلام خداوند رو تلاوت بکنیم و این قرآن عظیم رو تلاوت بکنیم و در زندگی خود اون رو به کار ببندیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همیشه میزون رو به خداوند بزرگ بسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.